سلام به همگی. به نام خدا. یک مرد تنهای میان سال که به خوبی و خوشی در خانه زندگی میکرد، یک روز بعد از ظهر مثل هر روز از سر کار به خانه‌اش میرفت که یک مرتبه یک کتاب تقریباً 20 برگ جلوی در خانه پیدا میکند. مرد سواد درست حسابی نداشت و فقط کلمات ساده را میتوانست بخواند، اما وسوسه میشود که کتاب را بردارد. وقتی کتاب را باز میکند و نوشته‌هایی را میبیند که به زبان فارسی نیستند و نمیتواند آنها را بخواند، حدس میزند که این قرآن است و گناه دارد که روی زمین باشد. پس آن را به خانه‌اش میبرد. وقتی توی خانه دوباره کتاب را باز میکند، یک صفحه میآید که بزرگ نوشته برگردون. مرد کتاب را میبندد و فکر میکند خیالاتی شده، یا شاید چون دارد پیر میشود چشمانش ضعیف شدند. سپس چون انگشتش را لای کتاب گذاشته و همان صفحه را نگه داشته بود، دوباره همان صفحه که کلمه برگردون نوشته بود را میآورد که میبیند هنوز هست. رنگ نوشته قرمز شده و به علاوه یک تار موی دراز هم در همان صفحه وجود دارد. مرد که کم کم دارد میترسد به تار مو دست نمیزند و به صفحه بعدی میرود و میبیند که نوشته تار موی منو از این کتاب دور کن، دور کن، دور کن. مرد میان سال کتاب را روی تلویزیون میگذارد و میگوید که این دیگه چه مسخره بازیه. بعد با خودش میگوید شاید به خاطر خستگی کاره یا به خاطر سوزش چشمام و بهتره که برم بخوابم. مرد میخوابد و بلند میشود و میبیند که هوا در حال تاریک شدنه و میرود دست صورتش را شسته و وضو بگیرد تا نماز مغرب و عشا را بخواند. وقتی از اتاق خواب به حال میآید، یک نگاه هم به در حال میندازد و یکو میبیند که در ورودی ساختمان باز است و یک زن با چادر سفید و پاک جلوی در حال ایستاده و تکان نمیخورد. مرد جلوتر میرود و میگوید خانوم، شما اینجا چیکار میکنید و شما کی هستید؟ زن هیچ جوابی نمیدهد. مرد هر چیز دیگری میگوید و هر اهن اوهنی که میکند و هر کاری که میکند زن نمیرود و عکس العملی نشان نمیدهد. با خودش میگوید چیکار کنم خدایا؟ اگه به پلیس زنگ بزنم همه همسایه‌ها و اهل محل حرف در میآورن و هزار جور حرف و حدیث پشت سرم میگن و میگن که این زن چرا تو خونه این همه آدم تو خونه اون رفته؟ من که کاری به کارش ندارم. اونم یک زنه، چیکار میتونه بکنه؟ اصلا شاید جا و پناهی نداره. اومده امشب تو خونه من بگذرونه و خجالت کشیده و داخل خونه بشه، پس جلوی در حال وایساده. بعد در ساختمان رو میبنده و قفل میکنه و هرچه به زن میگوید که حداقل بیا روی مبل بشین، زن هیچ توجهی نمیکند. مرد هم نمازش رو میخواند و شام میخورد و نوبت به خواب میرسد. میرود که بخواهد و چراغ‌ها رو خاموش میکند. بعد نصف شب بدنش رو زیر پتو میکند و چشمایش باز است و خوابش نمیبرد. همینطور که چشمایش باز است میبیند که یک سایه سیاه و تاریک نزدیک میشد و متوجه میشد که همان زن جلوی در است. زن چادرش رو که یک گوشه پرت میکند و موهای دراز زرد و ژولیده‌اش رو با یک لباس پاره پوره با چشمای قرمز و صورت سوخته به مرد نگاه میکند. زن ناگهان روی سر مرد میپرد و به شدت گلوی مرد را فشار میده و میگوید که بهت گفتن که کتاب را برگردون و سر جاش، تو گوش نکردی. بهت گفتن تار مو رو از کتاب دور کن ولی تو اعتنایی نکردی. اصلا چرا کتاب رو برداشتی؟ دوست من اونجا خودش رو آتیش زد و این کتاب باید اونجا باشه. فردا اول وقت کتاب رو برمیگردونی سر جاش و تار موی منو از اون کتاب دور میکنی. مرد که در حال خفه شدن است به نشانه تایید سرش رو پایین میکند و زنم گردن او رو رها میکند. زن در حال رفتن است که مرد از پشت سرش میگوید اصلا این موضوع که برای تو انقدر مهمه؟ چرا خودت کتاب رو نمیبری و تار مویت رو از کتاب دور نمیکنی؟ زن سریع برمیگردد و در حالی که چشمای قرمزش در حال جوشیدن است میگوید که من توانایی نزدیک شدن به اون کتاب رو ندارم احمق، و چادرش رو برمی‌دارد و میرود. مرد نگاهش به پاهای زن که میافتد میبیند که پا نیست و سم خر است. زن به در ساختمان که میرسد مرد میگوید که در قفله، صبر کن من در رو باز کنم، که یک مرتبه میبیند که زن از در رد میشود و مرد حیرت زده میماند و با ترس و لرز میخوابد. فردا صبح اول وقت همان کارهایی را که زن گفته انجام میدهد و به زندگی آرام سابقش دست پیدا میکند و از این بابت خیلی خوشحال است و بعد به حال کسی که غافلانه آن کتاب را بردارد. و همینجا داستان به سر میرسه. خب عزیزان، ممنونم که تا اینجا رو گوش کردید. لطفاً کانال رو ساب و ویدیو رو لایک کنید. و تا ویدیوی بعد فعلا بدرود.